یوگا با صندلی. امروز میخوایم یه سری تمرینی خیلی عالی رو در سبک ساتیاناندا با صندلی انجام بدیم. معمولاً آینگر رو به عنوان یه سبک میشناسید که از ابزار و به ویژه صندلی استفاده میکنه، ولی در سبک ساتیاناندا هم شما میتونید تمرینات مختلفی رو با صندلی انجام بدید و حتی اگه محدودیت بدنی داشته باشید، سالمند باشید، پشت میز نشین باشید، این تمرینات بسیار به شما کمک میکنن. من شادی مشتاقی هستم و امروز با دستیاری آقا ماشاءالله میخوام که این تمرینات رو به شما آموزش بدم. برای تمرین اول خوبه که یه تیکه پارچه داشته باشین. من از همین که حالا تو خونه بود میخوام استفاده کنم. اینو قشنگ میندازید این پایین زیر پاتون. بعد حالا تک پا هم شروع میکنید. ببین میخوام که انگشتای پاتون رو باز بکنید و بعد انگار که میخواین این تیکه پارچه رو به خودتون نزدیک کنید. اینو انجام بدید. بسیار کمک میکنه به تقویت متاتارسال های پا. اونایی که التهاب فاشیای کف پا دارن، ضعف دارن توی این قسمت، بسیار بهشون کمک میکنه. ادامه بدید و انگار که میخواین این رو کاملا جمع بکنید. مرسی. خب حالا بریم سراغ پای چپ. کاملا اثر تمرین رو میبینید. الان مثلا یه چند لحظه میتونید تفاوت پای راست و چپ رو بهش توجه کنید. حتی ممکنه پاتون خسته شده باشه، از اون خستگی های ورزشیه. خب بریم سراغ پای چپمون. باز میبینید به همین ترتیب داریم از قدرت متاتارسال های پا کمک میگیریم که این پارچه رو جمع کنیم. اگه بدون پارچه باشه شاید خیلی واقعی نباشه این جمع کردنه، ولی وقتی یه تیکه پارچه دارید واقعا میخواین که اون رو به خودتون نزدیک کنید و تاثیرپذیریش بیشتر هم میشه. بسیار عالی. تق هم اگه شنیدید اشکال نداره، گاز آزاد داره میشه. دیگه به پارچه‌مون کار نداریم. برای تمرین بعدی میخوام که چرخش مچ پا رو انجام بدیم. ببینید به این شکل پای راستم رو روی نوک پنجه میارم. 5 تا بشمارید لطفا. نفس جاری از بینی. 4 5 و بعد جهت عکسش دستت هم میتونه آویزون باشه، شانه رها. 4 و 5. پا رو میذارم میرم سراغ پای چپ. حالا قبلش باز میتونید توجه کنید که محدوده مچ پای راستتون چقدر هستش متفاوته با پای چپ. در سبک ساتیاناندا ما خیلی قائل هستیم به اینکه به اثر تمرین توی هر بخشی که انجام میدیم قبل از اینکه بریم سراغ بخش متقارنش توجه کنیم. خب میریم سراغ پای چپ. دوستانی هم که تمایل دارید که بیشتر با طراحی تمرین آسانه‌های سبک ساتیاناندا آشنا بشید، میتونید که به پیج yoga.shadi دایرکت بدین توی اینستاگرام که در واقع پکیجش رو تهیه بکنید. خب الان 2 تا پا رو انجام دادیم، استراحت میکنیم، به اثر تمرین توجه میکنیم. حالا میخوایم بریم سراغ برف پاکن زدن. چجوری این کار رو میکنم؟ ببینید پامو میارم روی پاشنه. خب حالا زانوم هم یه کوچولو میتونه خم باشه. 2 تا پا عین برف پاکن میرن به راست، میان به چپ. اینو یه 5 جفت انجام بدین، دستتون هم رها باشه. نفس جاری. 4 و 5. خب حالا برعکس هم، هر دو به بیرون مثل چارلی چاپلین، هر دو به داخل. 2 3 4 و 5. مرسی. باز یکم استراحت میکنیم. ببینید که از مچ به پایین پاهاتون چقدر حسش متفاوت شده. میخوایم بریم سراغ مفصل بعدی مهم پا، یعنی زانو. برای زانو یه تمرین 2 بخشی داریم. بخش اول دستم رو پشت رانم میگیرم. دقت کنید پشت زانو نذارید دستتون. خب شانه و گردن هم رها هست. بعد پا رو صاف میکشم جلو. حالا پنجه رو به طرف خودم میکشم. شکم ول نشه، شانه رها باشه، گردن سر جای خودشه. 4 5 تا نفس بمونید حداقل. الان میبینید که چقدر خوب قسمت 4 سر ران به ویژه رکتوس فموریس عضله اصلیش کاملا منقبض شده و همسترینگمون، 3 سر پشت رانمون و 2 قلو پشت ساق چقدر خوب کشیده شده. حالا برعکس، یعنی منظور اینه که متقارن. پای چپ باز میبینید پنجه رو کشیدم به طرف خودم، بنابراین قسمت 4 سر ران منقبض شده، همسترینگ و 2 قلو پشت ساق کشیده شدن. حالا برعکسش اینجا میخوام که به جای اینکه پنجه رو بکشی به طرف خودت، پاشنه رو در واقع به طرف خودت میکشی، پنجه به بیرون. پس به این شکل ببینید پا رو که صاف کردم، پنجه رو به جلو کشیدم.
شانه رهاست، شکمو نگه دار، نذار شکمت ول شه. مرسی. 4-5 تا نفس حداقل بمونید. حبس نفس نداریم. حالا دوست داشتید حتی بین این 2 تا نیمه پای راست و چپ باز میتونید استراحت بدید. به اثر تمرین تفاوت 2 تا پا توجه کنید. مرسی، عالیه، متشکرم. خب استراحت میکنیم. الان ببینید که پشت و روی ساق و رانتون، محدوده زانوتون چه حسی داره. پس بنابراین اگه ما میخوایم که کارکرد زانومون رو اصلاح کنیم، خیلی خوبه که روی عضلات اطرافش به خوبی کار بکنیم. بریم برای سیاتیک یه تمرین خوب انجام بدیم بچه‌ها. پای راستم رو میذارم روی ران پای چپم و بدون اینکه فشار زیاد وارد کنم خیلی آروم پا رو به زمین انگار هل میدم. خیلی آروم. 6 7 8 9 و 10. میخوام با پای راستم یه پکیج رو کار بکنم. قبل از اینکه ادامه بدیم براتون اینجا ویدیو مربوط به سیاتیک رو میذاریم برای دوستانی که مشکل سیاتیک دارن و لینکش هم توی دیسکریپشن براتون قرار میدیم که بتونید تمرینات اختصاصی خودتون رو انجام بدید. خب تمرین بعدیمون به این شکل هستش که فرض میکنیم که پای ما یه بچه‌ای هستش. خب و این بچه رو انگار که به این شکل در آغوش میگیریم. حالا در حد توانتون پا رو بلند میکنید دیگه. مثلا اونا که محدودیت دارن توی لگنشون خیلی پا رو نمیتونن بلند کنن و دقت کنید که نباید به جلو مایل بشید. پس بنابراین از بالا تنتون مایه نذارید. خب حالا چیکار میکنم؟ انگار این بچه رو میخوام بخوابونم. باز اینجا میبینید بالا تنه من ثابته. فقط پا رو دارم به راست و چپ حرکت میدم. با من انجام بدید. لازم نیست بشمارید. شانه رها باشه، نفس جاری باشه. خیلی عالیه. خب حالا همین بچه رو بالا پایینش کنید و میبینید که من اصلا بالا تنم جلو عقب نمیره. فقط دارم قسمت پا رو جابجا میکنم. اون خانومایی که توی سنین پیش از یائسگی و یائسگی هستن و کم کم ممکنه که تجربه استوپنیا یا حتی استوپروز رو داشته باشن، یعنی توی مراحل مختلف پوکی استخوان قرار بگیرن، خیلی خوبه که این تمرینات رو انجام بدید که به حفظ تراکم استخوانتون به ویژه در ناحیه لگن کمک کنید. خب حالا میخوایم که چرخش رو انجام بدیم. باز این چرخش خیلی مهمه چون که میتونه اون رسوبات و سمومی که در ناحیه اتصال فمور به توهیگاه ممکنه تجمع پیدا کنه اونها رو رفت و روب بکنه. من انگشت اشارم به روبرو داره نشون میده، پوینت شده و شروع میکنم دایره زدن. اینجا بشمارید 3 4 و 5. حالا جهت عکسش 1 2 3 پشت صاف باشه 4 و 5. خب حالا انگار که در نهایت میخوای بچه رو ببوسی و بذاری بخوابه. باز اینجا به حد بدن توجه کنید. یه کوچولو یه قفل چانه میدی انگار که پنجه صورت بچته. نزدیک کن در حد توانت. یکم مکس کن. اگه کسی مشکلی داره مثلا پروتز دارید یا دیگه تو مرحله استوپروز هستید، یعنی از استوپنیا هم رد شده پوکی استخوانتون، اینقدر پا رو بالا نیارید. اصلا فشار نباید بیارید به خودتون. خب الان ببینید که نیمه راست و چپتون چقدر متفاوت شده. ناحیه لگن، ران، کلی تمرین با پای راست انجام دادیم که هنوز رو پای چپ انجام ندادیم. حالا بریم سراغ پای چپ. تمام این مراحل رو طی کنیم. پای چپ رو میذاریم. اول گفتیم چیکار میکنیم؟ آروم 1 2 3 4 5 خیلی آروم 6 7 8 9 و 10 که گفتیم این برای سیاتیک عالی هستش. همه جا هم که قابل استفاده هست دیگه. پشت میزت نشستی، تلویزیون داری نگاه میکنی. خب حالا بریم سراغ بچه رو میخوای بخوابونی. 2 طرف پا رو میگیری. اول راست و چپ میکنی. میبینی بالا تنه من ثابته. پشتم صافه، پشتم گرد نمیشه. دقت کنید. آفرین. شانه و گردن بدون انقباض رها. با من انجام بدید. نمیخواد بشمارید. فقط نفستون جاری باشه. حبس نفس نداریم. حالا بچه رو بالا پایین کن. خیلی عالیه. مرسی. در تمام جهات داریم روی این مفصل ران و اتصالش به تویگاه کار میکنیم.
بسیار عالی. خب حالا بریم برای دایره زدن. انگشت اشاره پوینت شده به این شکل. نفس 5 تا 5 تا هم جهت عکسش. مرسی، عالیه. خب در نهایت قرار شد بچه رو ببوسیم دیگه، در حدی که در توانتونه. میبینید به این شکل. یه چند تا نفس میمونم. اگه خیلی بالا نمیتونید بیارید پا رو، در همون قسمت پایین نگه دارید لطفا. بعد آروم پا رو برمیگردونید. حالا توجه میکنیم به اثر تمرین. ببینید که دو تا پا آیا حسش یکسانه، متفاوته؟ مثلا اگه یه پاتون پلاتین داشته باشید یا قبلا تصادفی چیزی یا هر آسیبی داشته باشید، حسش هم متفاوت هستش قاعدتا. میخوایم بیایم بالاتر. تا الان روی محدوده آپاناوایو داشتیم کار میکردیم. میخوایم بریم محدوده ساماناوایو کار کنیم که از دستیارم میخوام که تمرین رو به شما نشون بده. دقیقا مثل عروسک پارچه‌ای. میبینید همه چیش لخته. وقتی که نشستید میخوام که از پهلوی راستتون قشنگ خودتون رو رها کنید. ببینید کاملا دست رها و آویزون میشه. بعد میاییم وسط و سمت دیگه. حالا من خودم براتون اجرا میکنم. ببینید قشنگ دستای من آویزونه. با صندلی شما میتونید همچین تمرین رو انجام بدید. لگنتون سبک نشه ولی کاملا در رهایی کامل انجام بدید. 3-4 تا نفس که میتونه شکمی باشه. شکمی رو توضیح بدم. با دم شکمتون یکم پف میکنه، با بازدم آروم، ضربه نمیزنید، دقت کنید. ناف میره داخل. بعد میای وسط، پشت صاف باشه. حالا سمت چپ کاملا رها، آویزون. ببین شل دستم. دقیقا مثل عروسک پارچه. پاتون اینجوری باز نشه ها. آفرین. خب بریم یه دور دیگه. در رهایی کامل، شل برمیگردم. مرسی. و یه دور دیگه هم با هم انجام میدیم. کم کم گرمتون میشه چون داریم روی ساماناوایو کار میکنیم. آفرین، عالی. بسیار خوب. خب یکم استراحت بکنید. میخوایم یه تمرینی انجام بدیم که بچه‌ای که اهل فیتنس هستن خیلی خوب میشناسنش. اگه میخوای که روی فضای شکم کار بکنید، این تمرین که الان میخوایم کار کنیم خیلی بهتون کمک میکنه. حالا اون دوستانی هم که میخوان بیشتر رو فضای شکمشون کار کنن، ویدیوی تخصصیتون رو اینجا میذاریم که تمرینات شکم رو انجام بدین. شکم و پهلو کلا کور رو تو این ویدیو میتونید که ازش استفاده کنید. لینکش هم توی دیسکریپشن براتون میذاریم. ببینید من دستمو میذارم پس سرم ولی اینجوری هول نمیدم جلو، فقط مماس شده قشنگ آرنجام بازه. بعد ببین دست و پای مخالف رو به هم نزدیک میکنی. یه حالت شبه پیچ هم داره. میبینی که الان اون عضله رکتوس ابدومینوس که حالا به عنوان سیکس پک و اینا میشناسن، دوست دارن سیکس پک بشه، اون خیلی الان درگیره تو این تمرین. ولی بازم اینجا باید به حد بدنتون توجه کنید دیگه. یعنی بعضیا خب خیلی نمیتونن پا رو بالا بیارن، همون حدی که میتونی. ببین چقدر خوب فضای شکمت درگیره. اون عضلات مورب شکمی. مرسی. یه دور دیگه با هم انجام میدیم. دم و بازدم یادت نره. دم و بازدم. کافیه. الان حسابی گرمتون شده. توجه کنید به ضربان قلبتون. از تپش قلبتون آگاه باشید. گرمایی که انگار مسیر خودشو میخواد پیدا کنه. حالا شبیه سازی گربه رو میخوایم انجام بدیم. کسایی که مارجری آسانا یا گربه رو میشناسید میدونید که در واقع در وضعیت 4 دست و پا انجام میشه. اتفاقا امسال 2025 مدرسه بیهار توی سادانایی که ارائه داده مارجری آسانا رو هم گنجونده. اگه میخواین که کل سادانای مدرسه بیهار رو باهاش تمرین کنید، که البته تذکر مهم بدم برای دوستان پیشرفته مناسبه، اینجا ما ویدیوشو براتون میذاریم، مال کلاس پیشرفتمون بوده و میتونید که ازش استفاده کنید. لینکش هم اینجا قرار میدیم. فقط بازم تذکر میدم برای دوستان مبتدی و حتی متوسطمون مناسب نیستش تمریناتش. خب بعد ما گربه رو الان میخوایم رو صندلی انجام بدیم. مثلا اونی که زانو درد داره خب 4 دست و پا اذیت میشه، پس حالا به این شکل رو صندلی انجام میده. ببین به این شکل سر و لگن رو تیک میذارم به طرف عقب. اینجا حالت مقعر شده و بعد از انتهای ستون مهره ها
پشتم رو گرد میکنم، شکمم رو به داخل میکشم. دوستانی که تنگی کانال نخایی دارید خیلی قوس ندید. حالا ویدیوتون هم اینجا میذاریم. باز بچه که تنگی کانال دارید از ادمین جان میخوام که براتون حتما ویدیوشو قرار بده. و وقتی که تو این وضعیت میرید، دوستانی که دیسک بیرون زده دارید که باز هم از ادمین جان میخوام که بذارن براتون ویدیوی دیسک بیرون زده رو. شماهایی هم که دیسک بیرون زده دارید تو این وضعیت خیلی نباید قوس بدید، به انتها نرید. پس ملایم تر کار میکنید دوستانی که تو این قسمت هایی که گفتم محدودیت دارید. مرسی. 2 تای دیگه با هم انجام میدیم. دم، فضای سینه فراخ و بازدم. دم، دستت هم که آویزونه و بازدم. مرسی. استراحت کنید. ضربان قلبتون تشدید شده. این تمرین برای رفع افسردگی هم خیلی مناسب هستش، چون دقیقا روی ستون مهره ها یه ماساژ خوبی دادیم دیگه. ما اتفاقا یه مدیتیشنی هم یادمه که داشتیم که یه تکنیک ذهنی داشتیم که برای دوستانی که افسردگی دارن خوب بودش، که لینک اونم براتون میذاریم که اگه میخواید به لحاظ ذهنی رو خودتون کار کنید از اون ویدیو استفاده کنید. خب بریم سراغ دست هامون. برای دست ها تمرینی که میخوایم انجام بدیم به این شکل: دستا رو میارید رو به رو، شانه و گردن رهاست. انگشتا رو خوب باز کنید، باز. بعد 2 تا بند اول رو مثل عنکبوت جمع کنید. دوباره دم، بازدم. 3 دم، بازدم. 4 دم و بازدم. 5 دم و بازدم. حالا دستتون رو بندازید. اگه میخواد تاب بخوره جلوشو نگیرید، بذارید راحت باشه دست. چرخش مچ رو میخوایم انجام بدیم، ولی چون اینجا ملاک ما اینه که دوستانی که شرکت میکنن مبتدی و عمومی هستش سطحشون، یه دستی انجام میدیم. ببین دست چپم میره زیر ساعد، راستم رو میگیره، شستم داخل. 4 تا انگشت رو مشت میکنم، مشت رو میارم بالا، راست، پایین و چپ. اگه من یه سکه پشت دستم بذارم نباید بیفته، پس این غلطه. تمام این تمرینایی که سر صف به ما میگفتن تو مدرسه اشتباه بوده اکثرش. پس ببین باید این سکه فرضی نیفته. 5 تا از راست انجام بده. برای همینه که تو سطح مبتدی یه دستی انجام میدیم که مسلط بشیم. تو سطوح بالاتر حالا 2 دستی انجام میشه. جهت عکسش 5 تا هم از چپ. شانه و گردن رو چک کنید، دستتون نیفته، وزنش رو نندازه رو دست پایینی. من اگه این دست رو بردارم هیچ اتفاقی برای این نباید بیفته. خب یه چند لحظه دستاتون رو آویزون کنید. دست راست و چپ و انگشتاشو و مچش رو با چپ مقایسه کنید تا بریم سراغ دست دیگه. دست راست میاد زیر ساعد چپ رو میگیره. خب آرام. پس ببین اون سکه فرضی نباید بیفته. شانه و گردنت هم رهاست، نفس جاریه. دهان بسته هست، از بینی نفس میکشی. آفرین، عالی. خب جهت عکسش. مرسی. تخته اگه شنیدی موردی نداره، همونطور که همیشه گفتم. خب استراحت میکنم، باز دستامو قشنگ آویزون میکنم. از این فرصتی که دارم با صندلی تمرین میکنم استفاده میکنم و هر جا که لازمه دستو قشنگ آویزون میکنم و میذارم برای خودش تاب بخوره. از اثر تمرین آگاه باشین توی انگشتان و مچ دست هاتون آیا یکسان حسش یا متفاوته. میخوایم بریم سراغ پرتاب آرنج. دستا رو میاریم رو به رو، کف دست رو برمیگردونیم. اسمش پرتاب آرنجه ولی پرتاب نباید بکنید. ببین به این شکل از آرنج دستتو باز میکنی، یعنی انگار که مثلا دمبل دستته، به سنگینی و کندی باید حرکت بدی. اینو یه 5 تا انجام بدید. آفرین. 5 تا هم میخوام از پهلو انجام بدیم. پس تموم که شد دستتون رو نندازید، بذارید که روی تقویت عضلات بایسپس و ترایسپس، جلو بازو و پشت بازو هم یکم تاثیر بذاریم دیگه. پس ببین بازوی من نمیفته ها، در امتداد شانه است، گردن رهاست. 5 تا هم از طرفین. آفرین. حالا استراحت کنید. باز میتونید دستتون رو اجازه بدید تاپ تاپ بخوره، جلوی حرکتش رو نگیرید. حالا تمرین سوپینیشن و پرونیشن، اینا 2 تا وضعیت آناتومیک هستش، یعنی اسمای یوگایی نیستش، سانسکریت نیستش، اسم علمی آناتومیکه. اینو میخوایم انجام بدیم. خیلی تمرین خوبیه. باز یه تویست و چرخشی توی قسمت بایسپس و ترایسپستون ایجاد میکنه. ببین الان دستای من به طرفینه، حالت کاسه ماننده، کف دست من رو به سقفه. حالا اینو میچرخونم رو به دیوار پشتی. خیلی هم نمیخوام براتون سختش کنم.
این هم یه 5 جفت انجام بدید. دم و بازدم، 3 دم و بازدم. میبینید هر دو همزمانه. 4 بازدم و 5 دم و بازدم. حالا دستتو بنداز و استراحت کن. ببین چقدر خسته شدی. یه کت سنگین پشمی گرم رو دوش خودت تجسم کن. چشماتو ببند. اجازه بده که سنگینی اون کت فرضی خستگی ها رو با خودش ببره. رهایی بده به شانه ها. الان گردنمون خیلی نیاز داره که یه تمرین خوب و درست حسابی روش انجام بدیم. ببین از این پشتی، یعنی قسمت نشیمنگاه صندلی کمک میگیرم. دست چپم میاد این زیر رو میگیره قشنگ. خب باعث میشه که این قسمت کامل کشیده و رها قرار بگیره. کشیده از این جهت که این قسمت ها چین نخوره و رها از این جهت که شانه بالا نمونه. بعد دست راستتون میاری سمت چپ رو میگیری و به کشش بیشتر کمک میکنی. میتونید چشماتون رو باز نگه دارید که حتی مقدور جلوی سرگیجه رو بگیرید. اگه دچار سرگیجه شدید تعجب نکنید، به خاطر اوداناست، انرژی سر و گردن. حالا آروم برمیگردم، جای دست رو عوض میکنم. پس زیر اون پشتی، یعنی قسمت نشیمنگاه منظورمه، میگم پشتی، این پشتیه دیگه، این نشیمنگاه. زیر نشیمنگاه رو بگیر که بتونی اون رهایی و کششی که گفتم و به اوج خودش برسونی. نفست جاریه. 4-5 تا نفس بمون، برگرد. یه دور دیگه انجام میدیم. نفس، کشش رو کاملا احساس میکنیم. مرسی. یه دور دیگه این سمتمونه. نفس، بسیار عالی. و یه دور دیگه هم انجام میدیم. 4-5 تا نفس رو بمونید دیگه که قشنگ اثر تمرین رو متوجه بشید. خب کافیه. حالا اینجا هم ممکنه که مثلا سرگیجه تهوع داشته باشین، به نقطه ثابت روبرو رو نگاه میکنی. اگه نه که چشما بسته. یه رخوتی رو ممکنه احساس کنید به خاطر تمرین گردنه، به خاطر اودانا هستش. ممکنه خمیازتون بگیره. اینا اوپاپراناهای مربوط به تمرینن، انرژی های فرعی که آزاد میشه. خیلی هم خوبه. خب یه پالمینگ انجام بدید. 2 تا تمرین ایستاده هم میخوام بهتون بگم. بزنید روی چشماتون. چشما رو باز میکنیم، دستا رو کنار میزنیم. یه تمرینی که خیلی تمرین خوبیه. قبلا اما به صورت تک تمرین براتون اینو درست کرده بودیم. برای واریس خیلی عالیه، برای فرم پاها، باسن. ببین از این پشتی و صندلی کمک میگیرم. بالاخره رسیدیم به پشتی. انقدر گفتم پشتی، این پشتی. خب حالا اگه صندلیت پشتی هم نداره، رو کانتر آشپزخونه دستتو بذار، روی نمیدونم میز توالتت بذار، اشکالی نداره. بعد پاشنه رو جدا میکنی، یه کوچولو نگه میداری. حالا پنجه رو جدا میکنی به تناوب. اون خون سیاه رگی رو به جریان میندازه. پس اونایی که مشکل واریس دارن براشون خوبه. شکمت ول نشه. مرسی. ادامه بده. 2-3 تا دیگه با هم انجام میدیم. این عضله پیری بهش میگن دیگه، عضله پشت ساق، عضله دوقلو. چرا؟ چون این ملاک سن واقعی شماست. پس خیلی مهمه که در واقع بتونید که روی این عضله خوب کار کنید. این تمرین دقیقا روی این عضله کار میکنه بچه‌ها. خب یه تمرین دیگه هم داریم که تعادلیه. باز تعادلی اکاپادا پرانام آسانا رو، یا همون درخت، امسال مدرسه بیهار روش تاکید کرده. ما حالا با صندلی انجام میدیم. 3 تا نقطه داریم برای تعادل: توپی زیر شست، توپی زیر انگشت کوچیک و پاشنه، که بیشتر رو پاشنه وزن رو میندازیم. قشنگ رو پای چپتون اینو قرار بدید. دستتون هم که گرفتید کمکی دارید. امروز صندلی داریم. بعد پای دیگر رو یا داخل موزک داخلی پای دیگه‌مون میذاریم، یا اگه توانمندیتون بیشتر داخل ساق بذارید. اگه دیگه خیلی توانمندین داخل ران بذارید. خب ولی به زانو کار ندارید. حالا دستتون هم که به صندلیتونه دیگه، میتونید مکس بیشتری هم داشته باشید. ما اینجا 5 تا نفس میمونیم. لرزش های تنتون رو بگیرید. قطعا صندلی هم داره به شما کمک میکنه. حالا اونایی که خیلی تعادلشون خوبه میتونن حالت ناماسته بگیرن، کاملا جدا بشه دستشون. بعد آروم برمیگردیم، یکم درجا میزنیم و میریم سمت دیگه. باز ببینید 3 تا نقطه پای راستم رو فیکس میکنم، بیشتر رو پاشنه که به زانو فشار نیاد. پای چپ نوک پنجه. بعد یا همون جای قبلی میذاریم یا پایین تر.
الان من پایین تر گذاشتم، پس بالاتر نبرید. دستتون هم که گذاشتین روی صندلیتون. مرسی. اگه تونستید که دست رو جدا میکنید و نماسته و بعد پا رو برمیگردونیم دوباره در جا میزنیم. بسیار عالی. مرسی که منو همراهی کردین. پلیلیست کامل یوگا با صندلی رو اینجا براتون میگذاریم. شاد باشید.